لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ولمن دعا بدعوته إلى يوم الدين. جنات عدن، باغ‌های اقامت، یدخلونها، داخل شوند آنجا، و من صلح من آبائهم، و هر که نیکی کردند از پدران ایشان، و ازواجهم، و زنان ایشان، و ذریاتهم، و اولادایشان، و الملائکة یدخلون علیهم من کل باب، و ملائکه برای استقبالشان یدخلون، داخل میشان، علیهم برایشان، من کل باب، از هر دروازه. از هر دروازه داخل میشود برشان. چی میگه؟ سلام علیکم، میگوین سلامتی بر شما باد. بما صبرتم، به سبب آنچه که صبر کردید. فنعم عقبی الدار، پس چه نیک است سرای آن، سرای آخرت چه نیک است. فنعم عقبی الدار، پس چه نیک است جزای این سرایی که شما در آن قرار گرفتید. چقدر جای مقبول گرفتی. با واسطه چی گرفتی؟ بما صبرتم. بما صبرتم با چی عنوان شد؟ با طاعت، دوری از معصیت، و صبر به چی؟ به ابتلا و امتحان الهی. یدخلون علیهم من کل باب، از این معلوم میشه که جنتی که یک نفر در اونجا میره چندین رقم دروازه داره. صحیح شد؟ یک رقم دروازه خو نیست، چندین رقم دروازه. من کل باب سلام علیکم، میگن سلامتی بر شما. ایت یک تمثیل اگر شاه نه، شما دمیچه خواه بیرون که بریم هتل هست نه، باز در اون هتل که قبلا او را ریزرو کرده باشه کسی برات یا برای تنظیم کرده باشه، همین که بری دیگه یک پرتنسه که میچیده برتان پیش میکن کلیره، یعنی کارت تا و چی تا ایره بعد پیش میکنه و دو پرتنسه کن یک گل است بسیار مقبول که یک گلاس آب ایره بعد میگه که یک چیز شماست. اما تو که داخل جنت میشی دیگه به همون شکل استقبالت میکنه. سلام علیکم، دیگه جگن سلام علیکم طیبتون، بارکتان بوده باشه. بما صبرتم فنعم عقبی الدار. خدای ما خو عمل نداریم پروردگار، اما تو مفت ما را ببر دیگه. یک چیزی نداریم که را به الله پیش بکنیم. والله بسیار عاجز هستیم، بسیار عاجز و گناهکار هستیم. الله سر ما رحم بکنه. خدای مفت ما را پیدا کردی، مفت ما را ببخش. توفیق خوبی ها را یا الله نصیب ما بگردن. بما صبرتم، آنچه که صبر کردید. لا حول ولا قوة الا بالله. فنعم عقبی الدار، چه نیک از جزای آن سرای. جزای این سرای چه نیک است. عکس از او چی است؟ والذین ینقضون عهد الله، و آنانی که مشکنانند عهد الله را. عهد الله را. مسلمان چی بود در اول صفت چی بود؟ یوفون بعهد الله. یا چی میکنن؟ ینقضون عهد الله، عهد الله را مشکنانند. من بعد میثاقی، بعد از استوار کردن آن. تعهد کرد شکستانش. و یقطعون ما امر الله، و قطع میکنن آنچه که الله به آن دستور داده است. در زمان خلافت حضرت امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه یک داستان جالب را حکایت میکنه. میگه یک نفر بود، خانش هیچ چیز نبود، بسیار فقیر بودن. اولاداش از پیش چیزا را خواست که بر ما بدید. خوی گفت خیلی صبر کن، برتان یک چیزی بیرون میارم. یک جای رفت که قرض بخواه، کس قرض برش نداد. جای دیگری رفت که صحیح شد. جای دیگری رفت، باز کسی قرض برش نداد. جای دیگری میخواست کار بکنه، کار پیدا نکرد. بعد از او باز مجبور میشه دیگه. در راه که میره یک نفر است سر مرکب سوار است، هم خرجینکش هم همراهش داره، یه بسیار چیزا بود. بازی که خود گفته بود که بیام یک سنگ میزنم فعلا خواهم میره میره. یک سنگ دمی جای زد، مرتکه افتید که یک سنگ مرد. این خبر نبود که پشت سرش بچه‌اش است. بچه‌اش هم یه نفر دستگیر کرد. که دستگیر کرد آوردش به حضرت امیرالمؤمنین عمر رضی الله عنه. حضرت عمر برش گفت که این را که سنگ چی زدی؟ گفت بله من زدمش. خب باشه، این را که زدی خالص قصاص میشه. گفت دیگه والله من نمیخواستم که این را بکشم، من فقط میخواستم که می خرجینش بگیرم. باز گفت سر ما حکم قصاص آمد؟ گفت بله. یعنی گفت یک چیز تقاضا میکنم شما. گفت چی را تقاضا میکنی؟ یک دفعه اجازه بدن خانم برم و اولادای مرا
یک دیدن بکنم، باز برش بگم که بر خود دیگه چاره اندیشی بکنم، محض پیشون خلاص شد. پس میاد ایره که گفت حضرت عمر طرف مردم سکت، گفت کسی هست که را ضمانت کنه؟ کلگی چوب شد. ایره کیم نمیشناخت. باز گفت در بین شما کسی هست که را ضمانت کنه؟ باز چوب شد. سوم دفعه گفت حضرت ابوذر غفاری استفاده بلند کرد که من ضمانتش میکنم. گفت خب چه وقت پس میگی؟ گفت یک روز رفتن من میشه، یک روز آمدن من میشه، یک روزم در خانه میکنم. دیگه همین وقت میاد شد. برد رفت. سوم روز همون وقت که میرسه بچه آمدن به حضرت عمر گفتن که کجاش؟ قاتل پدر. دمی گفت من بودن که نفر رسید. که رسید حال دیگه مردم زیاد وجود دارن. گفت که او مرد خدا، حضرت ابوذر غفاری را میگه توی را مشناختی؟ گفت نیست. گفت که نمشناختی چگونه توی را دیگه تعهد کردی که به زامنش میشی؟ میگه امیرالمؤمنین پیامبر ما علیه السلام ما را با شجاعت تربیت کرد. 3 دفعه سوال که ترسیدم که صفت از ما نرود. بدان از خاطر به خاطر حفظی از این ارزش همین نقص قبول کرد. بعد از او برای از این قاتل میگه که ولی تو خود رفتی نه خانیت کسی دیده بود نه تو را کسی مشناخت، چرا پس اومدی؟ گفت اسلام ما را تربیت کرده به قبول وعده و تعهد که با او باید وفا داشته باشه. ما تعهد کرده بودیم که پس میایم. چگونه میشد که تعهد نادیده میگیرد؟ و او فرزنده باز میخواد که تو بس اسلام ما را هم تربیت کرده به عفو و گذشت، تو رو به خاطر خدا بخشیده دیگه خلاص. یعنی دین ارزش هاست، ارزش هاست. والذین ینقضون عهد الله، و آنانی که عهد خدا را مشکنانند من بعد میثاقی، بعد از استوار کردن آن. حضرت امیرالمؤمنین معاویه رضی الله عنه و ارضاه تعهد کرده بود با روم، یک جنگ که 3 روز قربان بود دیگه. فردایش صبحکی وقت پوره میشد. حضرت معاویه دستور داد قماندانش که امی عسکرها باید نزدیک خط اول بروند. همین صبح که قربان خلاص شد فوراً عملیات کنند. دیگه ای ابو ایوب انصاری یاد دیگه میبینه که قطعات عسکری که هستن به خط اول نزدیک شده میره. گفت چی میکنه؟ آمادگی میگیریم برای جنگ. گفت ده اسلام قدر نیست، لا قدر فی الاسلام، این کار نکنه. قدر چرا میکنه؟ صبح که وقت پوره شد باز برش بود که 3 روز وقت داری، یا اسلام بیا یا جزیه بده یا کتم جنگ. چرا غلط جنگ میکنه؟ سبحان الله. و انسان های نیرومند بودن، شجاع بودن، دین در زندگی خود تطبیق میکرد. یکی به مردم چاره بکنه این کبر یاد نداشتن، صریح بودن، بسیار دقیق. و یقطعون ما امر الله به، و قطع میکنه آنچه که الله دستور داده ان یوصل با پیوند آن. الله با پیوند آن دستور داده، چی میکنه؟ قطعش میکنه. خب چرا نمیری؟ در خانه ما صاحب نامده بود، صحیح شد. فاتحه من آمده بود، در فاتحهش هم رفت، دیگهش هم در عید اول من آمده بود. لا حول ولا قوة. میبینیم بانا را از این خاطر در خانهش نمید. و یقطعون ما امر الله، و قطع میکنن آنچه که فرموده است الله به آن، ان یوصله که پیوند نگاه بکند آن را، پیوست نگاه بکنن آن را. ایرا خب بگذار. و یفسدون فی الارض، و فساد میکنن در زمین. در زمین فساد میکنن. بزرگترین فساد چی است؟ کینه ایجاد کردن، نفاق ایجاد کردن، اختلاف ایجاد کردن، قوم و زبان و سمت و حزب، همین خرافات را دامن زدن، اینا بسیار بد است. و یفسدون فی الارض، فساد میکنن در زمین. فساد چی است؟ فساد اخلاقی میکنن، فساد مالی میکنن، فساد اجتماعی میکنن، فساد عقیدوی میکنن، در کلش فساد میکنن. و یفسدون فی الارض اولئک، این جماعی که چی میکنه؟ فساد میکنه. امام راغب رحمت الله علیه میفرمه که فساد چی ده میگه؟ میگه هی الخروج عن الاعتدال قلیلا کان او کثیرا. میگه فساد چیست؟ از اعتدال بیرون شوی، چی کم باشه چی زیاد بوده باشه. دقیق شدن؟ یا با تعبیر دیگه بگویم فساد چی است؟
خروج از اعتدال و برنامه، چی به زیاد کردن و چی به کم شدن. اگر دین را غلط تعبیر کردی به نام دین، بس قمچی نکشیدی و هر کس زده رفتی، تیز برو جم مسجد برو دیگه، صحیح شد، زده میری. خبردارگانم ولی پیامبر کسی را زده؟ از رسول الله که تو دین زیاد دوست داری، تو نیست دیگه. اگر این کار میکنی فساده، ولو که به نام دین است. در زندگی شخصی مردم داخل شدن فساد، کار نکنی. خود محاسبه قرار هر کس باید محاسبش تو باید بوده باشه. این فساد است. یعنی تفریط و افراط در روی چی هست؟ ارتیش فساد است. و یفسدون فی الارض، فساد میکنن در زمین. به چی فساد عقیده میکنن؟ فساد عقیده چی شد؟ الا جنده بالا میشود، عسکر است و چی است. همین دیگه را خواهر شد ما والا باخر با پالوان به می ایران است که این مولوی صاحب بود میگه چی میکردن. این مولوی صاحب که همونجا میرن جنده بالا میشنه. در مزا یا چی دلیل داشتن مرشون؟ بازی میگه قرآن ختم قرآن هم بخوانه، یک نفر تلاوت میکنه دیگه. حساب عجیب حساب است، الله هم تعجب بکنه. خداوند متعال دکتر شهید را ببخش، اللهم اغفره یا رب، اللهم اغفره یا رب، الله ببخشش. یک تاجیکستان یک کنفرانس بود، یک کنفرانس بود دیگه. یک مردم کالای زرد زده پوشیده بودن، راست آمدیم سر در میز دکتر سبیاز ایجا برای بسیار زیاد تشکر از شما میکنیم، بسیار شما مردم خوبی هست. دیگه ایران منه که چی گپ است؟ گفت شما همین سخی صاحب نگاه کرد، این خوبه اسلام و خود زرتشت همیجا قبرش هست. بسیار زیاد تشکر میکنیم. ایران آمان خب بسیار مزاقی آدم میده. خب این قبر زردشت هست. گفت قبر زردشت هست. لا حول ولا قوة الا بالله. این در جان به نام حضرت علی سر ما تیر کردن. چقدر بیعقل است این مردم. حضرت علی جا چی میکنن؟ نه علمی را قبول میکنن، نه تحقیقی را قبول میکنن، نه دیگه زدن در جان ما. بازی جنده بالا میشد. یک نفر پیش ما آمده بود چند ساله گذشته، گفت 2.5 لک روپیه ما رشوت دادیم ممی مجاورین که ایله ما را اجازه بدم گنبده که سفید کنم چیشه سر ما جنده که هسته برای گفت سفید کنم. این خرافات. و یفسدون فی الارض، فساد میکنن. اونجا دیگه ششته شور نمیخورن دیگه، به اشکال مختلف فساد است. اولئک لهم اللعنه. الله میگه این جماعی که فساد میکنن، نقض عهد میکنن، قطع صلت رحم میکنن، اولئک لهم اللعنه، آن جماعشان را است لعنت، نفرین، و لهم سوء الدار، و ایشان را است بد سرای. لهم اللعنه، نفرین سرشان است. الله متعال ما شما را نگاه بکنه. قرآن میگه اولئک لهم اللعنه. مهمترین اعمالی که ما انجام میتیم برای چیست؟ که به خدا نزدیک شویم. این کارا کردی از خدا دور میشی. نه تنها که از او تبعید عن الرحمه، رحمت الهی شامل حال نمیشود. رحمت الهی شامل حال نمیشود. پس ببینی که الله یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر. چی ضرورت داری که تعهد بشکنانی؟ چی ضرورت داری که قطع صلت رحم بکنی؟ چی ضرورت داری که فساد بکنی؟ چرا این کار میکنی؟ در حالی که کل کار را ما به خاطر نام میکنیم. الله میگه الله یبسط الرزق. الله رزق خو الله کشاده میسازد. تو چرا این کار غلط میکنی؟ چرا این کار غلط میکنی؟ و قصه خبر شما کردم نه؟ نکردم. امام طبری رحمت الله علیه یک قصه را میاد. میگه ششته بودیم در حرم شریف که یک نفر خراسانی افغانستان، یک افغانی میگه آمد بلند شد که او مردم مکه 1000 دینار ما گم شده، امور برم بده. گفت هیچ کس چیزی نگفت. پسان گفتیدیم که یک ری سفید امی عرب گفت نزدیک شد که اگر کسی پیدا کرده باشه چی برش میدی؟ گفت این نفر گفت که چی برش بود؟ تو بگو. گفت که همین 100 دینارش برش بده. گفت که 100 دینار برش بده.
گفت که ولگه بتم، اگر میته بته، اگر نمیته محولش کردیم به الله متعال، خدا از پیش بخصاص کنه. گفت روز تیر شد دیگه، ما پشت سری از این نفر دیگه پت پت رفتیم که سفید دیگه خود تو گرفتی. گفت نزدیک که رسیدم دیگه کت زنش دیگه قال مقال داره، زنش میگازن اما وقت تیر کردیم، بی پولی غربت هر چی که بود، ولی وقت مرگ ما رسیده، می پیسه از ما نیسته، بگذار که همون را پس به مصاحبش بتو. گفت زنش که خدا بزن تو رو پناه داشتیم، بدبخت زندگی داریم، سرجی بیا یک کار خدا جور میکن، باز که پیسه دور شی پس به خدا بده دیگه، خیرات ازوال میشه. این فتوا دیگه میده. خیلی سفید که والا این کار خوب نیست. گفت صبح شد، صبح نماز صبح که خواندن، گفت باز امی افغانی خیست و اکرام مردم قریش 1000 دینار مگم شده در اینجا، هر کس که پیدا کرده باشه بده. گفتی عرب باز برش نزدیک شد، گفت که اون مردکه امی در به خوب بده، در به خوب بخشش بده. گفت والا اگر پا بتو حیران ماند. گفتی دیگه پس رفت، این روزم خلاص شد. صبح که نماز صبح که شد، گفت بازی خیست که مردم قریش این پیسه مرا 1000 دینار ما کسی گم گرفته او را برم بده. گفت این نفر برش گفت که 1 روپیه خوب بده، 1 دینار خوب بده. گفت والا اگه بتم به الله محولش میکنم. گفت قارش هم از دستش گرفت که بیا دیگه خیر. میرم اون نفر از دست گرفت کشش کرد بردش طرف خانه دیگه. اون پیسه را جایی که بودم برای بگی پیسه داد، پیسه را داد دیگه. این نفر هم دیگه همون تو حرکت که یکی در خانه ای را برد. یک زندگی بسیار خراب و مشکل، همه چیز اونجا به عمل اندی را دید. پیسه را گرفت که من که پیش را پس دور خورد. گفت که برادرم، پدرم به من پیسه 3000 روپیه داده بود و گفته بود که 1000 روپیش در مکه خرجش کن. و همون 1000 روپیه پیسه بود که تو دزدیش کرده بودی یا تو گرفته بودیش. بنان از تو که من دیگه مستحق پیدا نکردم، کلش حق حلال است تو بوده باشه میگه زندگی بکن. که خداوند متعال که الله یبسط الرزق، رزق الله چی میکنه؟ الله خلاص میکنه. هیچ نمیفهمی که از کجا آمد. حرام نخوریم، صحیح شد، غلط نگیریم، چی فایده است که آدم حرام بخوره؟ الله یبسط الرزق، الله گشاده میساد روزی را لمن یشاء، هر کی را که بخواد. خدا ما را مشناسه، خب الله ما را شناخته که من طاقت هیچی را ندارم. هیچ وقت خدا ما را الحمدلله محتاج نکرد. رب العالمین شاهد است، هیچ نمیفهم. یک روز که پیسه ما کم شد، ترق یک جای پیدا میشد، باز میبینه لطف الله است. چون ما بسیار بی‌حوصله هستم. هر کس خدا شناخته اما تو معاملاتش میکنه، اما تو معاملاتش الله میکنه. الله متعال گمان ما را به الله خوب بکنه. الله رزق چی میکنه؟ یبسط. و الله چی میکنه؟ و یقدر، تنگش هم میکنه. ما یک مثل داریم و فلانه چی هسته؟ 1000 پیشه بیروزی. صحیح شد نه؟ 1000 رقم کار یاد داره، باز میبینی که یک نفر دیگه رو ببینی این چی از بیسواد، باز میبینی که از فاکولته اقتصاد فارغ شده باشم پیش کجا میبینی فلان جا منشی هستم، قبلا منشی میگفت نه، حالی محاسبش هستم، با سواده و ماستر و چی که تو کار میکنه. الله یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، الله باز میکند میگشاید روزی را به هر که بخواد، ولی الله جهل نمیده. خب محاسبه از الله هست. محاسبه یک چی را من تدریس میکنم سال گذشته اقتصاد اسلامی را، با در خلالش یک چیز یاد گرفتم. همین پروفیسورایی که کتابای اقتصاد نوشته کردن، خدازا یکیشون پیسه دار نیستن، گرد دو هستن رزقش. و این مردم دیگه چرا پیسه دار هستن؟ زیرا کسی که علم پیدا میکنه هیچ وقت نمیخواد که نقص کنه. ایک محتاط است که اگه اتشا با چطور میشه اتشا نید. و کسایی که تجارت میکنه بسیار شجاعت داره، نه میرم تو کم نقص داره زیاد فایده داره، یا مت دیگه خیلی میمونه به هیچ کارش نمیشه. شجاعت زیاد است. الله رزق زیاد میکنه، الله رزق کم میکنه. دقیق شده. و فرحوا بالحیات الدنیا،
و شاد شدن کافران بالحیات دنیا، به زندگی دنیا، به زندگی دنیا شاد شدن. و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، و نیز زندگانی دنیا نسبت به آخرت الا متاع، مگر چیز بسیار حقیر، بسیار حقیر چیز است. شیخ رحمت الله علیه، شیخ عبدالسلام الله ببخشش، و بر ما میره هل تعرفون المتاع الذي یؤخذ ضرورة ثم یطرح. متاع چیست؟ میگه چیزی که به ضرورت گرفته شد و حسب ضرورت خلاص که دوست مندازش. باز میگفت که تندور پاک، زنها که تندور در میتن خوب گرم شد، بعد از باز یک بوجی رو میگیره این تو پاکش میکنه، از او سمندازش، او را به خود نزدیک هم نمید. میگه این نمونه متاع است. یا یک سفاله را چی که داشته باشه او که بشکنه بخش هم میمونه، باز او را همی آدم اوست نمونده با مرغا و با باز حیوانات دوجه باز نان برش دعوت تر میکنه و چیزی که قابل استفاده به اساس ضرورت داشته باشم. و ما الحیات الدنیا، و نیز زندگانی دنیا فی الاخرت، نسبت به آخرت الا متاع، مگر بسیار چیزی حقیر، بسیار چیزی حقیر، بسیار چیزی کوچک و خرد. خداوند متعال به ما شما توفیق عنایت بکنه که این متاع زودگذر و این ناچیز را به سرای آخرت ترجیح ندیم. ما خود ترجیحش دادیم و خداوند متعال لطف بکنه از قلب ما ایره دور بکنه. رب العالمین ما شما را امتحان به سختی نکنه. الله متعال خیر دنیا و آخرت نصیب ما بکنه. والدین ما را الله متعال ببخشد. برادرها و خواهرای ما که سوال کردن دعا خواستن، الله متعال خیر را در اولادشان، در خانوادهشان، در رزقشان، در ایمانشان نصیب کنه. در این زمان فتنه رب العالمین به لطف کرمش ما شما را از بدی ها نگاه بکنه. در کشور ما رب العالمین امن را، صلح را و حکومتی که کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم را تطبیق بکنه. امر رقم حکومت را الله نصیب ما بکنه. کینه و عداوت را خداوند متعال از سینه های ما دور بکند. اخوت و برادری را الله نصیب بکند. رب العالمین در روزی که از این دنیا میریم کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله را به زبان ما جاری بکند. رب العالمین از جمله کسای ما را بگرداند که ملائکه برش بگوید سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار. الله از ما شما را بگرداند. خدا ما خو اعمال نداریم ولی تمنا داریم که تو را دوست داریم. الله تو را دوست داریم، پیغمبرت را دوست داریم، کتابش را دوست داریم، مؤمنین را دوست داریم. به خاطر محبت با خودت، با پیغمبرت، با مسلمانان و با کتابت ما را ببخش و محاسبه ما را پروردگار سخت نکن. سبحانك اللهم وبحمدك استغفر الله اشهد ان لا اله الا الله استغفرك واتوب اليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.